اعترافات شیطانی نوعروس پای برادر شوهرش رو توی قتل داماد 40 روزه باز کرد. داماد فقط 25 سالش بود و تنها 40 روز از عروسیش می‌گذشت. حالا کف اتاق افتاده بود و غرق توی خون خودش داشت دست و پا می‌زد. از نظر بقیه اون یه کارگر ساده بود، یه کارگر که توی باغای مردم میوه‌چینی می‌کرد و به نظر آدم زحمتکشی بود. ولی چی شده بود که این اتفاق براش افتاده بود؟ مگه چه گناهی مرتکب شده بود که باید اینجوری مجازات میشد؟ شاید راز این جنایت وحشتناک توی فرار نوعروس 18 ساله این جوون 25 ساله باشه و شاید هم مسئله ناموسی باشه. آخرین روزای خرداد 1396 بود که پیرمردی مضطرب و نگران با اداره پلیس شهریار تماس میگیره و با صدای لرزونی زخمی شدن پسر و عروسش رو توی خونه ویلاییشون توی محله شهریار گزارش میکنه. مامورای کلانتری به آدرسی که پیرمرد اعلام کرده بود رفتن و با پیکر جوون 25 ساله‌ای که به شدت زخمی شده بود توی یکی از اتاقای خونه مواجه شدن. همسر مرد جوونم در حالی که زخمی شده بود دم در ورودی ساختمون افتاده بود. چند دقیقه بعد اورژانس هم از راه رسید و زوج زخمی به بیمارستان منتقل شدند. یک پرونده توی کلانتری در ارتباط با این موضوع باز میشه و تحقیقات در مورد این حادثه شروع شده بود که روز بعد پیرمرد خبر فوت پسرش رو به علت شدت خونریزی توی بیمارستان به مامورا اعلام میکنه. با گزارش مرگ جوون 25 ساله به پلیس جنایی و اداره آگاهی غرب استان تهران، کارآگاه‌ها وارد عمل شده و برای تحقیقات توی بیمارستان حاضر میشن. پدر مقتول به افسر تحقیق میگه پسرم فقط 40 روز بود که از عروسیش میگذشت. اون چند سال بود که توی شهریار کار میکرد و این اواخرم توی یه باغ میوه‌چینی میکرد. من توی یکی از اتاقای خونه ویلایی زندگی میکردم. پسرم هم با همسر 18 سالش توی یه اتاق دیگه ساکن بودن. اون روز ظهر عروسم از من خواست وقتی رفتم خرید برای اونا هم نون و آرد بخرم. ازش سراغ پسرم رو گرفتم و اون گفت که پسرم صبح زود برای میوه‌چینی به باغ رفته و امروز شاید یکم زودتر برگرده. من رفتم بازار و وقتی برگشتم هر چی در زدم عروسم در رو باز نکرد و فقط از پشت در بهم گفت که شوهرش خوابیده و من بهتره که برای اینکه اون بیدار نشه خیلی بی سر و صدا نون و آرد و پشت در بذارم. منم همین کارو کردم و رفتم به اتاقم. اما 2-3 ساعت بعد که اومدم بیرون دیدم نون و آرد همونجوری پشت دره و انگار صدای ناله از داخل اتاق میومد. نگران شدم. چند بار به در زدم ولی کسی در رو باز نکرد. دیگه حسابی نگران شدم. قفل در رو شکستم و در باز شد. وقتی وارد اتاق شدم دیدم پسرم غرق در خون یه کناری افتاده. سر و صورت و بدنش زخمی بود. همون موقع بود که عروسم فرار کرد. دنبالش رفتم اما اونم جلوی در ورودی افتاد. رفتم نزدیکش دیدم که اونم یه کمی زخمی شده و لباساش پر از لکه‌های خون بود و حرفی هم نمیزد. پیرمرد ادامه میده همونجا بود که به پلیس و اورژانس زنگ زدم. اونا اومدن و پسر و عروسم رو به بیمارستان منتقل کردن. نمیدونم چه کسی ممکنه این کار رو انجام داده باشه. با اظهارات پیرمرد گروهی از کارآگاه‌های اداره جنایی بعد از جمع‌بندی اطلاعاتشون راهی خونه مقتول برای بررسی بیشتر ماجرا و جمع‌آوری شواهد بیشتر شدن. اونا توی بازرسی از اتاق با رد خون روبرو شدند و همینطور یه تیکه آجر که کنار محل خواب مقتول کشف شد که آثار خون روی اون بود. از شواهد اینطور میشد نتیجه گرفت که احتمالاً مقتول اول با ضربه‌هایی که با همون آجر به سر و صورتش وارد شده غافلگیر شده و بیحال شده و بعد با ضربه‌های عمیق چاقو زخمی شده. همینطور که تحقیقات ادامه داشت مامورا متوجه شدند زن مجید حالش بهتر شده و خواهرش اون رو از بیمارستان مرخص کرده و به خونه خودش برده. اونا با خونه خواهر زن مجید تماس گرفتند و ازشون خواستند که به عروس جوان اطلاع بدن که برای توضیحات بیشتر و کمک به روند تحقیقات پرونده به اداره پلیس بره. اما فردای اون روز خواهر زن مجید به اداره آگاهی میاد و به افسر تحقیق میگه زمانی که حال خواهرم بهتر شد اون رو از بیمارستان مرخص کردم و بردم خونه خودمون. اون اصلاً حال روحی خوبی نداشت. مدام گریه میکرد و با کسی هم حرف نمیزد. امروز صبح وقتی رفتم سراغش تا با هم به اداره آگاهی بیایم متوجه شدم اون یه مقدار پول از خونه برداشته و ظاهراً از پنجره اتاق به حیاط پریده و فرار کرده. تلفنش هم خاموشه. حالا با فرار زن جوون فرضیه پلیس که عروس 40 روزه ممکنه توی قتل شوهرش دست داشته باشه قوت میگیره. پلیس جستجوی خودش رو برای یافتن این نوع عروس شروع میکنه تا با دستگیری اون و تحقیقات از اون راز قتل تازه داماد فاش بشه. توی ردگیری پلیس معلوم میشه که تازه عروس به صورت غیرقانونی و از طریق قاچاقچیان انسان از ایران فرار کرده. جستجوی پلیسی ادامه پیدا میکنه تا اینکه بعد از 3 ماه پلیس متوجه میشه که نوعروس برای ملاقات با یکی از اقوامش شهریار برگشته. پلیسا به خونه‌ای که اون اونجا بوده میرن و اون رو دستگیر میکنن و توی اداره آگاهی بازجویی ازش شروع میشه. توی بازجویی‌ها ظهر مدعی میشه که با همدستی برادر مجید این جنایت وحشتناک رو انجام داده.
زهره میگه من و شوهرم سنتی ازدواج کردیم. اخلاق و رفتارامون اصلاً با هم همخونی نداشت. خیلی اختلاف سلیقه داشتیم. با اینکه 40 روز از زندگی مشترکمون بیشتر نمیگذشت، ولی ما مدام با هم دعوا داشتیم. خواستم ازش طلاق بگیرم، ولی اون حاضر نبود طلاقم بده. مدام کتکم میزد. همیشه توی دعواهامون هر وقت که برادر شوهر 20 سالم مسعود شاهد ماجرا بود، ازم حمایت میکرد و به برادرش اعتراض میکرد. من وقتی میدیدم اون داره ازم حمایت میکنه خیلی خوشحال میشدم. با خودم میگفتم چقدر خوب میشد اگه شوهرم هم اخلاق برادرش رو میداشت. ولی افسوس اینجوری نبود. من کم کم بابت حمایت‌های برادر شوهرم بهش علاقه‌مند شده بودم. این روزای آخر خیلی بدرفتاری شوهرم زیاد شده بود. خیلی کتکم میزد و حتی توی خونه حبسم میکرد. برای اینکه از این وضع نجات پیدا کنم هیچ راهی نداشتم. با خودم فکر کردم که فقط تنها راهی که باقی مونده اینه که اون بمیره. آخه طلاقم که نمیداد. اخلاق و رفتارش هم باهام همیشه بد بود. دنیا برام با همه سختی‌های زندگی فقیرانه‌ای که داشتیم و همه اذیت و آزارهای اون جهنم شده بود. دیگه طاقت نداشتم و بریده بودم. اون روزم مثل خیلی وقتای دیگه وقتی به خونه برگشت، با اینکه من همه چی براش آماده کرده بودم، بازم بهونه‌گیری رو شروع کرد به غرغر و دعوا و کتککاری. بعدش هم گرفت خوابید. با خودم فکر کردم کاش بمیره و از دستش راحت بشم. بعد یهو با همه عصبانیتی که ازش داشتم، یه آجر از کنار حیاط برداشتم و رفتم و کوبیدم به سر و صورتش. خیلی محکم زدمش، جوری که دیگه نتونه بلند شه. توی همین حین برادر شوهرم که سر و صدای ما رو شنیده بود، وارد اتاق شد و با دیدن من و برادر زخمیش، اون آجر رو از دست من گرفت و با چاقو به برادرش چند تا ضربه زد و فرار کرد. ولی من موندم و از ترس دستگیری منم بعد از مرخص شدن از بیمارستان به خونه خواهرم رفتم، ولی از اونجا فرار کردم. برادر شوهرم مسعود از طریق چند تا قاچاقچی من رو به افغانستان فرستاد تا شرایط بهتر بشه. با این اعترافات زهره، برادر شوهرش هم بازداشت میشه، ولی اون منکر همدستی با زهره میشه. با توجه به اینکه مسعود همه حرفای زهره رو انکار میکنه، زهره دوباره بازجویی میشه و این بار اعتراف میکنه که همدستی نداشته و برادر شوهرش بیگناهه و فقط برای فرار از مجازات اسم اون رو توی بازجویی ها آورده. اون اعتراف کرد که بعد از اینکه چند بار با آجر به سر مجید کوبیده، از ترس اینکه اون از جاش بلند بشه، بلافاصله چند تا ضربه هم با چاقو بهش زده تا اون دیگه نتونه از جاش بلند بشه و زخمای روی بدنش هم موقع درگیری با شوهرش که داشته بهش چاقو میزده ایجاد شده. بعد از اثبات این ادعا و اعترافات تازه عروس، برادر شوهرش مسعود آزاد شد و عروس خانواده به اتهام کشتن شوهرش روانه زندان شد تا حکم نهایی توی دادگاه و توسط قاضی پرونده صادر بشه. با حال و روزی که پدر مجید و خانواده‌اش داشتن، بعیده که رضایت بدن و زهره به اتهام قتل عمد به قصاص محکوم میشه و رضایتی هم در کار نخواهد. دوستان، از اینکه تا پایان همراه من بودید ازتون ممنونم. لطفاً حتما نظراتتون رو پایین همین ویدیو به اشتراک بگذارید و اگه هنوز عضو کانالمون نشدید، با زدن دکمه سابسکرایب و کلیک کردن روی زنگوله این کار رو انجام بدید. روز و روزگار بر شما و عزیزانتون خوش.